قدرتمندترین نیروهای هوایی جهان در سال 2025 متعلق به کدام کشور هاست؟ قدرت هوایی کشورها بر اساس تعداد جنگنده ها، بالگردها و فناوری های پیشرفته تعیین میشه. در سال 2025 نیروی هوایی به عنوان یکی از ارکان اصلی قدرت نظامی کشورها نقش تعیین کننده‌ای در تأمین امنیت و پیشبرد اهداف استراتژیک ایفا میکنه. به همین دلیل در این برنامه به بررسی قدرتمندترین نیروهای هوایی جهان و عوامل مؤثر بر این رتبه‌بندی میپردازیم. از شماره 10 شروع میکنیم. عربستان سعودی. عربستان سعودی با ناوگان هوایی متشکل از 702 فروند هواپیما از جمله جنگنده‌های یوروفایتر تایفون یکی از بزرگترین نیروهای هوایی جهان رو در اختیار داره. این کشور در سال 2022 مبلغ 75 میلیارد دلار برای هزینه‌های دفاعی اختصاص داده که تا الان به یکی از قدرتمندترین نیروهای هوایی جهان در سال 2025 تبدیل بشه. شماره 9. مصر. مصر با در اختیار داشتن 1122 فروند هواپیما قدرتمندترین نیروی هوایی در آفریقا رو داراست. ناوگان هوایی این کشور شامل جنگنده‌های F-16 و رافاله. شماره 8. کره شمالی. کره شمالی با ناوگان هوایی متشکل از 951 فروند هواپیما تعداد قابل توجهی هواپیمای جنگی در اختیار داره. با این حال بیشتر جنگنده‌های این کشور منسوخ شده و از تکنولوژی‌های قدیمی استفاده می‌کنند. شماره 7. پاکستان. پاکستان با ناوگان هوایی متشکل از 818 فروند هواپیما یکی از بزرگترین و قوی‌ترین نیروهای هوایی جهان رو در اختیار داره. توانایی‌های هوایی این کشور در درگیری سال 2019 با هند در منطقه کشمیر به نمایش گذاشته شد. شماره 6. ژاپن. ژاپن با ناوگان هوایی متشکل از 779 فروند هواپیما از جمله جنگنده‌های پیشرفته در رتبه ششم این فهرست قرار میگیره. تحویل جنگنده‌های F-35 ساخت شرکت لاکهید مارتین به این کشور قابلیت‌های هوایی ژاپن رو تقویت کرده. شماره 5. کره جنوبی. کره جنوبی با ناوگان هوایی متشکل از 890 فروند هواپیما از جمله 118 فروند FA-50، 60 فروند F-16 و 38 فروند F-35A یکی از بزرگترین و پیشرفته‌ترین نیروهای هوایی جهان رو در اختیار داره. این کشور با توسعه جنگنده بومی KF-21 که ویدیوی اون در کانال موجوده توانایی‌های هوایی خود رو بهبود بخشیده. شماره 4. هند. هند با در اختیار داشتن یکی از بزرگترین نیروهای هوایی جهان دارای ناوگانی متشکل از جنگنده‌های پیشرفته و هواپیمای پشتیبانی. در سالهای اخیر این کشور به دنبال جایگزین ناوگان قدیمی خود با جت‌های مدرن غربی بوده و 36 فروند جت جنگنده رافال از فرانسه تهیه کرده. شماره 3. چین. چین با سرمایه‌گذاری‌های کلان در فناوری‌های نوین به سرعت در حال تقویت نیروی هوایی خودشه. چین اخیراً از جنگنده نسل ششم جدید خود رونمایی کرده که دارای قابلیت‌های استتار، ظرفیت حمل بار سنگین، سرعت فراسود و برد گسترده است. این ویژگی‌ها چین رو به یکی از قدرتمندترین نیروهای هوایی جهان در سال 2025 تبدیل کرده. شماره 2. روسیه. روسیه با در اختیار داشتن دومین نیروی هوایی قدرتمند جهان دارای 1554 فروند بالگرد، 809 فروند جنگنده و 610 فروند هواپیمای پشتیبانی. با این حال نیروی هوایی روسیه نسبت به آمریکا کوچکتر و قدیمی‌تره و از آغاز جنگ اوکراین در سال 2022 بیش از 220 فروند از جنگنده‌های خودش را از دست داده.
شماره 1. ایالات متحده آمریکا. ایالات متحده همونطور که انتظار میرفت با در اختیار داشتن بزرگترین و پیشرفته ترین نیروی هوایی جهان در صدر این رتبه بندی قرار میگیره. نیروی هوایی آمریکا شامل 5737 فروند بالگرد، 1854 فروند جنگنده و 3722 فروند هواپیمای پشتیبانیه. آمریکا با اختصاص حدود 40% از هزینه‌های نظامی جهان و بودجه سالانه بیش از 800 میلیارد دلار برتری خود را در این حوزه حفظ کرده. این کشورها با سرمایه‌گذاری‌های کلان در توسعه و تقویت نیروی هوایی خود به دنبال افزایش توانمندی‌های نظامی و تأمین امنیت ملی هستند. توسعه فناوری‌های نوین و به‌روزرسانی ناوگان هوایی از جمله عواملیه که در تعیین قدرت هوایی کشورها نقش بسزایی داره. در این برنامه حرفی از ترکیه زده نشد، اما ترکیه هم با ساخت جنگنده نسل پنجمی خود حرفی برای گفتن داره. جنگنده نسل پنجم ترکیه با اسم کان در حال ساخت توسط صنایع هوافضای ترکیه است. گفته میشه هدف از ساخت این جنگنده جایگزین کردن اون با F-16 فایتینگ فالکونه و همچنین برای صادرات نیز در نظر گرفته میشه. ترکیه برنامه ریزی کرده بود که این جنگنده اولین پرواز خود رو در سال 2023 انجام بده، اما با اندکی تأخیر در 21 فوریه 2024 انجام شد. قراره که کان در دهه 2030 میلادی به تدریج وارد ناوگان هوایی ترکیه بشه. جالبه بدونید بدنه این جنگنده از جنس مواد کامپوزیت به کار رفته در بدنه F-35 که آمریکا اون رو با ترکیه به اشتراک گذاشته بود. شرکت رستک روسیه نیز علاقه خود رو به تأمین نیاز این کشور اعلام کرده. در جریان دیدار پوتین و اردوغان در نمایشگاه ماکس در سال 2019 شرکت روسی اعلام کرد آماده انتقال فناوری برای ساخت این جنگنده نسل پنجمی ترکیه است. در سال 2025 نیروی هوایی به عنوان یکی از ارکان اصلی قدرت نظامی کشورها نقش تعیین کننده‌ای در تأمین امنیت و پیشبرد اهداف استراتژیک ایفا می‌کنه. ممنونم که تا انتهای برنامه با من همراه بودید. اگر به این برنامه علاقه داشتید لایک، کامنت و سابسکرایب فراموش نشه.